جریان میبرم بالا، میبینی؟ جانم، به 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 این آزمایش. الان به روی ماهت میگن پرتقال تامسون خوشمزه است، اما بهت قول میدم آزمایش تامسون خیلی خوشمزه تره. تا آخر این ویدیو با من همراه باش، بهت قول میدم 2 تا قانون بسیار ارزشمند از برق و برای هیچ وقتی که فراموش نمی‌کنی. البته مال فیزیکه، و برای اینکه یه خورده پارتی بازی کنیم میگیم مال برق ها. قانونا چی ان؟ قانون الغای فارادی و قانون لنز. رفیق اگر خوب گوش کن، اگر میخوای تو برق فعالیت بکنی این 2 تا قانون نباید فراموش بکنی. جزء لاینفک برقه. تو موتورها، تو ژنراتورها، تو ترانس، تو کنتاکتور، تو هر تجهیزی که قراره با مغناطیس کار بکنه، قانون الغای فارادی، قانون لنز. چی میگه این 2 تا بزرگوار؟ آقای تامسون اومد این 2 تا قانون رو با این آزمایش که الان برات انجام میدم به نمایش گذاشت. بیا تو تصویر. عملا رفیق من اینجا یه کویل دارم، خوب گوش کن، یه کویل دارم، یه سیم پیچه، یه بوبینه، یه تعداد دور سیمی دور این قرقره پیچیدم و داخل این قرقره به عنوان هسته یه استوانه آهنی گذاشتم. استوانه آهن. چرا آهن؟ چون آهن از مواد فررومغناطیسه. حالا خواص مغناطیسی خاصی داره، مورد بحثمون نیست، انشالله براش پست میذارم که با پوست و استخونت عجین شه. خوب گوش کن. پس اینجا من یک هسته استوانه دارم، یک کویل دارم و یک رینگ آلومینیومی. میبینی؟ اوکی، این رینگ رو میندازم داخل اینجا. میخوام قانون الغای فارادی و قانون لنز رو برای تست کنم. چی میگه الغای فارادی؟ میگه آقا اگر از این سیم پیچ من بیام جریان عبور بدم، اطراف سیم پیچ میدان مغناطیسی شکل میگیره. درسته؟ کاملا درسته. حالا اگر این جریانی که من دارم عبور میدم از سیم پیچ متغیر باشد، حالا بیام یک رسانا در میدان مغناطیسی متغیر قرار بدم، در رسانا یک EMF یا نیروی محرکه القا میشه، یک جریان القا میشه که بهش میگن جریان القایی. جانم به این قانون میگن قانون الغای فارادی. پس قرار گرفتن یک رسانا در معرض یک میدان مغناطیسی که متغیره. چرا متغیره؟ چون جریانی که این میدان مغناطیسی به وجود آورده متغیره. این میدان مغناطیسی متغیر باعث الغای یک ولتاژ و نهایتاً الغای یک جریان در رسانای دوم میشه. به این میگن الغای فارادی. حالا بریم سراغ قانون لنز. موافقی؟ قانون لنز چی میگه؟ میگه آقا این نیروی محرکه که الغا شده، این جریانه که در رسانای دوم الغا شده، با عامل به وجود آورندش، با پدرجدش مخالفه. پدرجدش کیه؟ کی باعث شد جریان در این رسانای دوم الغا بشه؟ جریان اصلی مدار. پس اگر جهت جریان اصلی مدار اینجوری باشه، جهت جریان الغایی به این صورته، مخالف همه. لذا میدان مغناطیسی که اطراف این کویل ایجاد شده عملاً جهتش با میدان مغناطیسی که اطراف این حلقه است مخالفن. چرا؟ چون جریانی که در کویله با جریانی که داخل حلقه القا میشه مخالفه. چون مخالفن به هم نیروی وارد میکنن، بنابراین از هم جدا میشن. میخوام خیلی عملی برات تستش بکنم. وای به این آزمایش، دم تامسون گرم. یا تو تصویر روشنش میکنم. خوب گوش کن عزیز جان. میام چیکار میکنم؟ جریان رو میبرم بالا. کدوم جریان؟ جریانی که داخل این بوبینه افزایش میدم. جریانی که افزایش میدم میدان قوی میشه، چون میدان مغناطیسی متغیره. چرا متغیره؟ به واسطه این جریان AC، چون جریان نسبت به زمان متغیره. بنابراین باعث الغای ولتاژ تو این میشه. رفیق اگه میدان متغیر نباشه، تو این رینگه اصطلاحاً تو این حلقه آلومینیومیه نیرو محرکه یا جریان القایی نداریم و این فوت کوزه‌گری شاهایه پستم قبلا براش گذاشتم. خیلی خوب، جریان میبرم بالا. میبینی؟ جانم، به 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 این آزمایش. میبینی؟ یه بار دیگه کمش میکنم زیاد. میبینی؟ عملاً میدان مغناطیسی داره یه جریان تو این رینگ القا میکنه. جریانی که تو رینگ القا میشه خودش یک میدان مغناطیسی تولید میکنه. این میدان مغناطیسی با میدان مغناطیسی اصلی مخالفت میکنه. چرا؟ چون جهتاشون با هم مخالفه. چرا جهتاشون با هم مخالفه؟ چون جهت جریان این دوتا با هم مخالفه. قانون لنز میگه جریان القایی در رینگ با عامل به وجود آورندش مخالفت میکنه. این میشه از قانون الغای فارادی و قانون لنز.